قرغیزستان آبانبار کمپرآباد را به ازبکستان داد. بازداشت گسترده تظاهرگران ناراضی. باز سقوط هواپیمای جنگی در روسیه به بام خانه استقامتی. تیمور رحیموف در رشته دیزیودو در مسابقات گراند سلام ابودابی مدال برنجی به دست آورد. سمندر مرادوف به سازمان UFC راه یافت. در قرغیزستان بازداشت‌های دسته‌جمعی صورت گرفتند. وکیلان سابق و فعلی، شخصان منصبدار و فعالان به خاطر داده شدن آبانبار کمپرآباد قرغیزستان به ازبکستان روز 22 اکتبر گردی همایی دایر کردند و از پی آن بازداشت گسترده تظاهرگران سر شد. با اطلاع خبرگزاری 24 نقطه کیگی 22 اکتبر سال 2022 کمیته حمایت از آبانبار کمپرآباد تأسیس داده شده و آن فعالان، سیاستمداران و وکیلان مردمی شامل هستند. حبس های عمومی روز یکشنبه شروع شدند. 21 نفر در سزای سرریاست کارهای داخلی شهر بیشکک و نواحی ولایت چوی به حبس گرفته شدند. سابق وکیل پارلمان قنات ایسایف نیز برای 1 ماه بازداشت شد. در خانه های تظاهرگران بازداشت شده کافت و کاف ها انجام داده شد. امروز در اوش علیه انتقال آبانبار کمپرآباد به ازبکستان و آزادی بیان گردی همایی برگزار می شود. گفته می شود که گردی همایی در میدان مرکزی پایتخت جنوبی کشور ساعت 13 برگزار خواهد شد. مقامات به مردم آگاهی دادند که به گردی همایی نبرایند. هواپیمای نظامی سو-30 هنی آزمایش در ایرکوتسک به یک بنای استقامتی سقوط کرد. به گفته وزارت حالتهای اضطراری هر دو خلبان این هواپیما هلاک شده اند. به اطلاع وزارت حالتهای اضطراری روسیه در محل صدمه سوختار به عمل آمد که مساحت آن تقریبا 200 متر مربع را تشکیل می دهد. تلفات جانی از جانب ساکنان به قید گرفته نشده است. به گفته مقامات محلی در پی سقوط هواپیما 150 خانه بی برق ماندند. در همین ماه این دومین سقوط هواپیمای جنگی در خود روسیه می باشد. هفته پیش در نتیجه سقوط هواپیمای جنگنده بمبگذار سو-34 در شهر ییسکی کشور کراسنودار 15 نفر از جمله 3 کودک کشته شدند. هواپیمای جنگی به بنای نوآشیانه استقامتی سقوط کرده بود. پهلوان معروف تاجیک تیمور رحیموف در رشته دیزیودو در مسابقات گراند سلام ابودابی مدال برنجی به دست آورد. به اطلاع کمیته ملی المپی تاجیکستان این مسابقه از 21 تا 23 اکتبر سال جاری در شهر ابودابی امارات متحده عرب برگزار شد. تیمور رحیموف در وزن پیلوس 100 از دور 1/8 نهایی وارد رقابت شده نماینده ازبکستان بیکموراد آلتیبایف را شکست داد. در چهارک فینال جمال غمزدخانوف آذربایجان را از پای افکند، اما در دور نیمه نهایی از نماینده جمهوری چک لوکاش کرپالیک شکست خورد. تیمور در مبارزه برای جای سوم مریوس فیزل از اسلواکیه را شکست داده صاحب مدال برنجی گردید. در مسابقات گراند سلام ابودابی 2022 414 کشتیگیر از جمله 239 مرد و 175 زن از 65 کشور جهان شرکت کردند. از جمله 10 نماینده تاجیکستان در گراند سلام ابودابی هنرنمایی کردند که در میان آنها 2 نفر زنان هستند. رزمیکاری ورزیده تاجیکستان سمندر مرادوف به سازمان UFC راه یافت. مسابقه برای راه خط به این سازمان سنه 23 اکتبر در شهر ابودابی امارات متحده عرب صورت گرفت. ورزشکار تاجیک برای عضویت در تشکیلات با نفوذ UFC با رزمیکار پرتجربه از برزیل جیان سیکوئیرا وارد میدان شد. مرادوف در ثانیه آخر دور اول رقیب را با اصول بوغی کردن به تنگ آورده مجبور ساخت که تسلیم شود. سمندر مرادوف 23 ساله زاده ناحیه ونج تاجیکستان می باشد که در روسیه تمرین و اقامت می کند. فعلا این رزمیکار تاجیک در هنرهای رزمی آمیخته کسبی 8 بار سبقت کرده پیروز شده است. مورد به ذکر است که مرادوف بعد از نورالله علیف دومین رزمیکار تاجیک است که به تشکیلات با نفوذ UFC راه یافته است.
алиев моҳи сентябри соли равон ҷош уюки амрикоиро дар шаҳри лас вегас дар даври аввал шикаст дода аввалин намояндаи тоҷикистон дар лигаи UFC шуд.